شهناز درگیر تردیدهای مداوم است. هر روز با فهرستی از کارهای مهم بیدار می شود. اما ثبت نام در کلاس زبان را به تعویق می اندازد و منتظر زمان مناسب است. فرم‌های مهاجرت را بارها باز کرده، اما با ترس از اشتباه رها می کند. هر تصمیم ساده به بحرانی ذهنی تبدیل می شود. باید تصمیم بگیرم. کلاس زبان، مهاجرت، ادامه تحصیل، کار. ولی اگه اشتباه کنم چی؟ اگه راهی رو برم که بعداً پشیمون شم؟ بالاخره برای اون دوره زبان ثبت نام کردی؟ نه، هنوز دارم مقایسه میکنم. نمیخوام وقت و پولمو هدر بدم. 3 ماه داری مقایسه میکنی. هیچ دوره کامل نیست. هیچ تصمیمی هم. تو دنبال بهترین تصمیمی هستی که هیچ وقت اشتباه ازش در نیاد. ولی همچین تصمیمی وجود نداره. میدونم، ولی نمیتونم خودم رو راضی کنم. انگار باید مطمئن شم که همه چی درست پیش میره. هیچ کس مطمئن نیست. منم نبودم. ولی شروع کردم. اشتباه هم کردم. ولی حداقل حرکت کردم. بالاخره تصمیم گرفتی برای ارشد اقدام کنی یا نه؟ نمیدونم. هنوز مطمئن نیستم که این رشته رو ادامه بدم یا یه رشته دیگه. تو همیشه اینطوری بودی. از بس میخوای همه چی درست باشه، هیچ کاری نمی کنی. فقط نمیخوام اشتباه کنم. اون آزمون استخدامی که گفتی چی؟ دارم بررسی میکنم. تو همیشه در حال بررسی. یه روز بالاخره باید تصمیم بگیری. اونا نگرانن. حق دارن. ولی من خودم بیشتر از همه میترسم. تو هنوز همون کار رو میکنی؟ هنوز تو خونه ای؟ هنوز تصمیم نگرفتی چی کار کنی؟ شاید واقعا دارم عقب میمونم. شاید این همه فکر کردن فقط یه جور ترسه. هر تصمیمی یه دره. اگه بپرم و زمین بخورم چی؟ اگه راه اشتباه رو انتخاب کنم و دیگه راه برگشتی نباشه؟ همه دارن جلو میرن، من هنوز دنبال راه درست میگردم. ولی شاید راه درست همونیه که شروعش میکنی، نه اون که مطمئنی به مقصد میرسه. از اشتباه نمیترسم، از پشیمونی میترسم. اما این همه درجا زدن خودش پشیمونی شاید نیست. باید برم، حتی اگه اشتباه باشه. فقط برم. تصمیم کامل وجود نداره. فقط تصمیمی هست که گرفته میشه. از فردا یکی از این درها رو باز میکنم. هنوز هم ممکنه اشتباه کنم، ولی میارزه. بالاخره ثبت نام کردی؟ آره، هنوز مطمئن نیستم، ولی دیگه نمیخوام صبر کنم تا مطمئن شم. همینه. هیچ کس با اطمینان کامل شروع نمیکنه. فقط شروع میکنه. کمالگرایی صدامو گرفته بود. حالا دارم یاد میگیرم با صدای خودم حرف بزنم. نه کامل، نه بی‌نقص، ولی واقعی. اشتباه کردن بخشی از راه رفتنه، نه نشونه شکست. او هنوز کمالگراست. هنوز از اشتباه میترسد. اما حالا میداند که حرکت کردن با تردید بهتر از ایستادن با وسواس است.